ما قوم پرست هستم، در حزب قوم پرستی است. ما وطن پرست هستم. وطن پرستش چی هست؟ این روز کسی که میگه که تاجیک نگو مسلمان بگو خواهرش میرم در پیش خودش. Ты что-то говорил там, таджик, не таджик. Таджиков в зеркале увидишь. Понятно тебе? Помирец, вот так большими буквами. Помирец. Я помирец. Запомни это навсегда. گفتنی که لبوی سگ و پشک خچه داوینا نگاه کنه شکلی روش با تاجیک مانند میشوه. تقلید میکنی با داغستانیو. دوسته به عقل دیگه فکر میکنه که پامیر отдельная республика. Я узбек, потому что я здесь вырос, кушал, пил узбекскую воду. Я узбек с Бухары. Ну не таджик перс параличит que на паданалар. 100 лет таджикам не нужен. Ты же юбконосец. У тебя фотки гуляют в интернете, где ты вообще без юбки. Не нужно воспринимать мои слова так, как вы хотите. Как он унизил не таджикский народ, а самого себя. این کلش اصطلاحات ملحدین است. مردمای بیدین است. ما قوم پرست هستم، در حزب قوم پرستی است. ما وطن پرست هستم. وطن پرستش چی هست؟ آنجا که دین ماست، آنجا وطن ماست. این ملک ماست که ملک خدای ماست. انسان به اندازه‌ای که هدفش عالی باشه، به مو اندازه شخصیت از او عالی هست. شخصیت پیغمبران علیهم السلام چرا عالی بود؟ چون هدف عالی داشتن. پیغمبران و بخصوص پیغمبر ما محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم به خاطر یک منطقه، به خاطر یک اقلیم، به خاطر یک کشور، به خاطر یک قوم یا زبان کار نمیکرد، بلکه الله متعال او را برای ما معرفی کرد که این رحمتاً للعالمین است. رحمت به تمام بشریت است. این پیغمبر گرانقدر مثل شما جوانا و موسفیدا و نوجوانان با هدف و هدفمند را تربیه کرد که اینا توانستن بیرق اسلام در کره زمین بلند بکنن. قوم پرست نبودن، زبان پرست هم نبودن، وطن پرست هم نبودن. این کلش اصطلاحات ملحدین است. مردمای بیدین است. ما قوم پرست هستم، در حزب قوم پرستی است. ما وطن پرست هستم. وطن پرستش چی هست؟ آنجا که دین ماست، آنجا وطن ماست. این ملک ماست که ملک خدای ماست. انی جاعل فی الارض خلیفه. انسان مسلمان سر میز خود نقشی زمین میمانه، چون عقیدهش است که ما باید حاکمیت الله را در زمین الله تطبیق بکنم. وقت باز ما حقیقتا مسلمان قرآنی می باشیم. انی جاعل فی الارض خلیفه. الله قبل از خلقت انسانها بر ملائکه گفت که ما میخوایم در زمین یک خلیفه را خلق بکنم که حکم مرا در زمین ما مطابق اوامر ما تطبیق بکنه. ملائکه احکام الله را، ملائکه هستن در آسمان اول، کعبه دارن، قبله دارن، بیت المعمور قبله شان است، کعبه شان است. در آسمان هفتم هم وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم رفت،
دید که ملائکه هستن، کعبه هست، قبله هست و عبادت الله مشغول هستن. اما در این زمین ما و شما انسان ها را مکلفیت داد که شما او کاری را بکنین که ملائکه در آسمان ها میکنن. ایناله اگر انسان مطابق حکم الله زندگی میکنه، این مثل ملائکه میشه که در آسمان ها حکم الله را تطبیق میکنه. و اگر بازی انسان ذهن خدا و عقل خدا ضعیف میسازه، باز به یک منطقه که کوچک از زمین به او توجه میکنه و به او مبارزه میکنه، بازی هدفش بسیار کوچک میشه.